نشسته در حیاط و ظرف چینی روی زانویش، اناری بر لبش گل کرده سنجاقی به گیسویش. قناری های این اطراف را آسیم سر کرده، صدای نازک برخورد چینی با علنگویش. اگر یاس امین الدوله بودم می توانستم کمی از ساقه هایم را ببندم دور بازویش. مضاعف می کند زیباییش را گوشوار آنسان که در باغی درختی مهربان را آلبالویش. خسوف ماه رخ داده است یا بالا بلای من به روی چهره پاشیده است از ابریشم مویش. قضاوت می کند تاریخ بین خان ده با من که از من شعر می ماند و از او باغ گردویش. تو را از من جدا کردند هر باری به ترفندی، یکی با طعنه تلخش یکی با برق چاقویش. رعیت زاده بودم دخترش را خوان نداد و من هزاران زخم کهنه داشتم، این زخم هم رویش.